درود بی‌پایان به ایران، درود بی‌پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. در خدمت پدر هومر گرامی هستم با 60مین برنامه از مجموعه شاهنامه با هومر آبرامیان و 16مین بخش از داستان سیاوش. میریم پیش پدر هومر. هومر جان درود بر شما. با درود و آفرین بر همیهنان بسیار ارجمندی که همه هفته پا به پای ما داستان سیاوش را پی میگیرند و با سپاس بیکران از تلویزیون گردآفرید که در پخش و بازپخش این رشته گفتارها ما را همراهی و پشتیبانی می‌کنند و با درود گرم به تو افشین بسیار گرامی که همه هفته میزبان من در این رشته گفتارها هستی، میزبان بسیار خوب من. داستان سیاوش را تا به آنجا پی گرفتیم که سیاوش سپاه ایران را به بهرام سپرد و خود با پذیرش فراخوان افراسیاب راهی سرزمین توران شد. در میانه راه پیران وزیر و پهلوان نامدار تورانی به پیشباز آمد و با گرامی داشت بسیار او را به سوی کاخ افراسیاب رهنمون شد. افراسیاب همین که از رسیدن سیاوش آگهی یافت پای پیاده به پیشباز او شتافت. سیاوش چو او را بدید فرود آمد از اسب و پیشش دوید. گرفتند مر یکدیگر را به بر همی بوسه دادند بر چشم و سر. سپهدار دست سیاوش به دست بیامد به تخت مهی برنشست. به روی سیاوش نگه کرد و گفت که این را به گیتی نیابند جفت. نه زین گونه مردم بود در جهان چنین روی و بالا و فر و کیان. بفرمود پس تا رود سوی کاخ بباشد به کام و نشیند فراخ. سیاوش چو در پیش ایوان رسید سر طاق ایوان به کیوان رسید. برفتند با رود و رامشگران به باده نشستند اکثر سران. بدو داد جان و دل افراسیاب همی بی سیاوش نیامدش خواب. بخوردند می تا جهان تیره گشت سر میگساران ز می خیره گشت. اکنون میپردازیم به دنباله داستان. شبی با سیاوش چنین گفت شاه که فردا بسازیم هر دو پگاه. ابا گوی و چوگان به میدان شویم زمانی بتازیم و خندان شویم. ز هر کس شنیدم که چوگان تو نبیند گردان به میدان تو. تو فرزند مایی و زیبای گاه تو تاج کیانی و پشت سپاه. بدو گفت شاها انوشه بودی یعنی زندگانی دراز و جاودانه باد. همیشه ز تو دور دست بدی همی از تو جویند شاهان هنر. که باید به هر کار بر تو گذر. مرا روز روشن به دیدار توست همه از تو خواهم بد و نیک جست. تو فر همایی و زیبای گاه تو تاج کیانی و پشت سپاه. هما پرندیس از راستی شکاریان استخوانخوار. پیشینیان بر این باور بودند که سایه او بر هر که افتد خوشبختی و بهروزی برای او میآورد. در اینجا سیاوش در خوشامدگویی افراسیاب او را همان فر هما و برازنده پادشاهی مینامد. زیبای گاه یعنی زیبنده و برازنده پایگاه شهریاری. چرا این را میگوید؟ برای اینکه افراسیاب را در پادشاهی و کشورداری برازنده تر از پدر خود کیکاووس میبیند. نکته دیگری که در اینجا نباید از نظر دور داشت این است که سیاوش به افراسیاب میگوید مرا روز روشن به دیدار توست همه از تو خواهم بد و نیک جست. سیاوش از دروغ و چاپلوسی و چرب زبانی بیزار است. آنچه را که میگوید از بن جان میگوید. این نوجوان نیازمند مهر پدر
و رهنمود پدر است. کیکاووس هرگز نتوانست این نیاز سرشتی فرزند خود را برآورده سازد. از کودکی او را به دست رستم سپرد و بالیدن او را ندید. نخستین واژگانی که بر زبان فرزند جاری شد را نشنید. نسبت به نیازهای روانیش از بیخ و بن بیگانه ماند. تازه هنگامی که در نوجوانی او را دید، در پی هوس‌های تباه کننده خود فرمان داد 2 کوه بزرگ از هیزم بسازند و بسوزانند و فرزند را واداشت تا از میان آن 2 کوه آتش بگذرد. سیاوش تشنه مهر پدر است. اکنون سرریز مهر پدر را از بزرگترین دشمن که افراسیاب است دریافت می‌کند. از دید من این یکی از بزرگترین تراژدی های شاهنامه است. بالا برزترین و نیکسرشترین شاهزاده و پهلوان ایرانی آنچنان بی بهره از مهر پدری است که این گرامی ترین گوهر را در دامن بزرگترین دشمن میهن خود باز می‌یابد. پناه میبرد به آغوش پدرانه افراسیاب. این آن تراژدی بزرگ در فرهنگ یا در تاریخ ایران است. نمیتوان گفت در فرهنگ، بهتر از واژه فرهنگ را پس بگیرم و بگویم بزرگترین تراژدی در تاریخ ایران، در کارنامه ایرانی. یکی از آن همانند کشته شدن سهراب به دست رستم یا کشته شدن شاهزاده ایرانی اسفندیار به دست رستم، اینها همه تراژدی های بزرگ مایند. یکی هم همین است، پناه بردن شاهزاده ایرانی برای کامجویی از مهر پدر با آغوش بزرگترین دشمن. به شبگیر که از خواب برخاستند، همه روی میدان بیاراستند. شبگیر همان پگاه یا بامداد پیش از فراشد خورشید است. در چنین هنگامی برای یک بازی دوستانه به میدان چوگان رفتند. همان روز گردان به میدان شدند، گرازان و باروی خندان شدند. گرازان یعنی خرامان. این گونه خرامان و باروی خندان رفتن نشان دهنده دوستی میان 2 گروه چوگان باز است. یعنی هر دو هماورد با روی خندان و بسیار دوستانه میروند به میدان بازی. چون این گفت پس شاه توران بدوی، که یاران گزینیم در زخم گوی. زخم گوی یعنی کوبیدن بر گوی. افراسیاب به سیاوش پیشنهاد یارگیری میداد. این کار را هنوز هم در بازی‌های دوستانه میکنند. تو باشی از این روی آن روی من، بدو نیمه هم زین نشان انجمن. سیاوش بدو گفت که شهریار، که کی باشدم دست و چوگان به کار. برابر نیارم زدن با تو گوی، به میدان هماورد دیگر بجو. میگوید پادشاه ها، من که هماورد تو نیستم، تو پادشاهی، تو پهلوانی، تو چنین و چنانی. من هماورد خوبی برای تو نیستم، هماورد بهتری برای خود برگزین از میان پهلوانان. سیاوش در خوشامدگویی و فروترنشینی به افراسیاب میگوید من هرگز تاب پایداری در برابر تو را نخواهم داشت. تو برتر از منی، بهتر است هماورد دیگری از میان پهلوانان برای خود برگزینی. ازیرا که همراه و یار تو این، بر این پهن میدان سوار تو این. سوار تو یعنی یکی از سربازان تو. بهتر است که من در گروه تو باشم، نه هماورد تو، رقیب تو نباشم، در میدان تو باشم. سپهبد ز گفتار او شاد شد، خوشش آمد. سخن گفتن هر کسی باد شد.
یعنی گوشی برای دهان هیچ کس نبود افراسیاب. تنها میخواست که با سیاوش گفتگو کنه. افراسیاب با شنیدن این سخن از زبان سیاوش بسیار شادمان گشت. فروتنی او را هم ستود. سخن گفتن هر کسی باد شد، یعنی سخن دیگران همه ارزش خود را از دست دادند و بر باد رفتند و افراسیاب گوشی برای دهان کسی دیگری نبود. به جان و سر شاه کاووس گفت که با من تو باشی هماورد و جفت. هنر کن به پیش سواران پدید، بدان تا نگویند کو بد گزید. افراسیاب در اینجا سیاوش را جان و سر کاووس میگوید تو جان کاووسی، تو سر کاووسی. هیچ یک از این پهلوانان را هماورد خود نمیدانند. تنها تو جفت و هماورد منی در این بازی. پس هنرنمایی کن تا یک بازی جانانه داشته باشیم و پهلوانان میدان هر دوی ما را بستایند. کنند آفرین بر تو مردان من، شکفته شود روی خندان من. سیاوش بدو گفت فرمان تو راست، سواران و میدان و چوگان تو راست. سپهبد گزین کرد گلبات را، چو گرسیوز و جهن و پولاد را. کلبات یا گلبات پسر ویشه یکی از پهلوانان توران است. او در جنگ 12 رخ به دست فریبرز رزماور ایرانی کشته می شود. جهن یکی دیگر از پسران افراسیاب و برادر شیده است. پولاد هم از پهلوانانی است که برای بازی در گروه افراسیاب برگزیده می شود. چو پیران و نستیهن جنگ جوی، چو هومان که بردارد از آب گوی. نستیهن یا نستهن برادر پیران ویسه است. هومان پسر ویسه و برادر پیران است. هومان و پیران از چهره‌های سرشناس خاندان ویسه، از دلیرترین پهلوانان توران زمین و هر دو برادر به جوانمردی و رادی نامورند. به نزد سیاوش فرستاد یار، چو رویین و چون شیده نامدار. دیگر اندریمان سوار دلیر، چو ارجاسپ اسپ اسپفکن نرشیر. این را بد خوندم، یک بار دیگر میخوانم. دیگر اندریمان سوار دلیر، چو ارجاسپ اسپفکن نرشیر. رویین هم نام یکی از پسران پیران است. اندریمان هم نام یکی دیگر از دلاوران تورانی است. ارجاسپ یا ارجت اسپ نام نوی افراسیاب است که سپستر به پادشاهی میرسد و توران خدای نام میگیرد و سرانجام به دست اسفندیار کشته میشود. ببینید در اینجا در این بازی سیاوش بازیگران هر دو تیم را خودش برمی‌گزیند. سیاوش نمیپسنده. سیاوش چنین گفت که این نام جوی، از ایشان که یارد شدن پیش گوی. آقا این پهلوانانی که تو برای من برگزیدی، برای تیم من، هیچ کدام دلیری نخواهند کرد که در برابر تو بازی کنند. هیچ کدام هیچ دلیری نخواهند کرد که در هماوردی با تو به گوی نزدیک بشوند. همه یار شاهند و تنها منم، نگهبان چوگان اینها منم. گریدون که فرمان دهد شهریار، بیارم از ایران به میدان سوار. پروانه بدهید که من خودم یاران خودم را از میان ایرانیان برگزینم، کسانی که با شما رو در بایستی نداشته باشند. آنها مرا یار باشند در زخم گوی، برانسان که آیین بود بر دو. پروانه بدهید که من از میان رزماوران ایرانی هم بازی های خود را برگزینم.
سپهبد چو بشنید زو داستان، بدان داستان گشت هم داستان. سیاوش از ایرانیان 7 مرد، یعنی از پهلوانان ایرانی که همراه او بودن، 7 تن را برگزید، گزین کرد شایسته اندر نبرد. خروش تبیره ز میدان بخواست، همی خاک با آسمان گشت راست. از آوای سنج و دم کرنای، تو گفتی بجنبید میدان ز جای. کرنای همان نای بزرگ است که بیشتر در هنگام جنگ می نواختند. در اینجا می بینیم که در بازی چوگان هم برای انگیختن بازیگران و پدید آوردن شور در دل تماشاچیان سنج و کرنای و تبیره می نوازند. شایان ژرفنگری است که نشانه های این آیین هنوز هم در میهن ما دیده می شود. از دهه 50 به این سو کسانی پیدا شدند که به انگیزه دلبستگی ژرفشان به بازی فوتبال و هواداری از بازیکنان یک سوی بازی، با دمیدن در بوقهای پرسر و صدای خود شوری در دل بازیکنان و هواداران پدید بیاوردند. یکی از نامدارترین آنها در روزگار جوانی من جوان پاکدلی بود به نام محمد بوقی که برای تیم پرسپولیس بوق میزد و شوری در دل بازیگران و هواداران پرسپولیس برمیانگیخت. محمد بوقی آنچنان به این کار دلبستگی داشت که برای پشتیبانی از تیم ملی ایران با هزینه شخصی خودش همراه تیم ملی به آرژانتین رفت تا برای بازیکنان ایرانی بوق بزند. محمد بوقی که نام درست او محمد ابراهیم نایب عباسی بود، در روز 26 دی ماه سال 1371 کوچی چشم از جهان فرو بست و یادی بسیار خوش از خود در دل ما مردم ایران بر جای گذاشت. از دیگر بوق زنان نامدار در بازی‌های فوتبال ایران میتوان از سهراب بوقی و حسن نیکبخت نامور به حسن تارزان، هر دو از بوق زنان تیم استقلال، و حسین شلقم بوقزن پرسپولیس، فتح‌الله قریب نواز، علی کشک بادنجان و رضا سفاریان نامور به رضا چاچا، بوقچی اهوازی تیم ملی ایران در جام جهانی 1978 در آرژانتین یاد کرد. از آنجا که حکومت لنگین دامن اسلامی همه ارزش‌های فرهنگ ایران شهری را از درون تباه می‌کند، در اینجا هم بیکار ننشست. برای تباه کردن این آیین دلپسند ایرانی، گروهی را به نام لیدر با پرداخت دستمزد یا رشوه‌های کلان به این کار واداشت تا جو ورزشگاه و خروش تماشاگران را به سود خود و به زیان مردم تیم دیگرگون بسازند. این همه را گفتم تا یادآوری کنم که آیین بوق و کرنا و تبیره زدن در ایران پیشینه ای بسیار دراز دارد. امروز اگر در میدانهای فوتبال صدای بوق میشنوید، دنباله همون بوق و کرنای روزگار سیاوش است. فکندند گویی به میدان شاه، برآمد خروش دلیران به ماه. یعنی آنچنان سر و صدا شد که صدا به کره ماه رسید. سپهدار گویی ز میدان بزد، به ابر اندر آمد چنان چون سزد. سیاوش برانگیخت اسپ نبرد، چو گوی اندر آمد نهشتش بگرد. نهشتش بگرد یعنی نگذاشت بر زمین بنشیند. بزد همچنان تا به میدان رسید، بر آنسان که از چشم شد ناپدید. بفرمود پس شهریار بلند، که گویی به نزد سیاوش برد. سیاوش بر آن گوی بر داد بوس، برآمد خروشیدن نای و کوس. سیاوش به اسبی دگر برنشست، بینداخت آن گوی لختی ز دست.
پس آنگه به چوگان برو کار کرد، چنان شد که با ما دیدار کرد. ز چوگان او گوی شد ناپدید، تو گفتی سپهرش همی برکشید. سپهرش همی برکشید یعنی سپهر او را بالا کشید و در بیکرانگی های خود ناپدیدش کرد. به میدان یکی مرد چونان نبود. در این میدان که چند تن در این سوی بازی چند تن در اون سوی بازی، همه از پهلوانان بزرگ، به میدان یکی مرد چونان نبود. کسی را چنان روی خندان نبود. از آن گوی خندان شد افراسیاب. افراسیاب بسیار خوشش آمد، خندان شد. سر نامداران برآمد ز خواب، و آواز گفتند هرگز سوار ندیدیم بر این زین چنین نامدار. که یه نامور گفت از اینسان بود، هر آن کس که با فرض یزدان بود. ببینید چه کسی این را میگوید؟ دشمن افراسیاب میگوید که یه نامور گفت از اینسان بود، این گونه باشد، هر آن کس که با فرض یزدان بود. یعنی سیاوش دارای فرض ایزدی است، فرض یزدان دارد. ز خوبی و دیدار و فرض و هنر، بدانم که دیدنش بیش از دگر. ز میدان به یکسو نهادند گاه، بیامد نشست از بر گاه شاه. سیاوش چو بنشست با او به تخت، به دیدار او شاه شد شاد سخت. به لشکر چنین گفت پس نامجوی، که میدان شما را و چوگان و گوی. افراسیاب و سیاوش از بازی کناره میگیرند و بازی را به رزماوران تورانی و ایرانی می سپارند که شما بازی کنید، ما کناره می نشینیم. هر دو بزرگ پهلوان توران و ایران کناره می گیرند. همی ساختند آن دو لشکر نبرد. دو گروه بازی رو دنبال می کنند. همی تا بر آمد به خورشید گرد، چو ترکان به تندی بیاراستند، همی بردن گوی را خواستند. به تندی بیاراستند یعنی به چابکی تیم خود را بیاراستند تا بر پهلوانان ایران پیروز بشوند. نکته دیگری که در همین جا شایان یادآوری است این که تورانیان ترک نیستند. این را پیشتر نیز گفته بودم. تورانیان فرزندان و نوادگان تور پسر فریدونند. در همین جا می‌بینیم که تورانیان و ایرانیان به یک زبان سخن می‌گویند. مترجم میانشان نیست. هر دو به یک زبان با هم سخن می‌گویند. هر دو به یک گروه از ایزدان در دستگاه یزدان شناسی باور دارند. هر دو میگویند ایزد، هر دو میگویند اهورامزدا، هر دو نیایش میبرند به سوی اردویسا آناهیتا یا ایزد مهر و دیگر ایزدان. یک خاندان، یک خانواده. در اوستا سخن از تبارهای ایریا، اویریا و سایریما یعنی ایرانی، تورانی و سلمی می رود. و در شاهنامه ایرج و تور و سلم که نامشان از نام این سه تبار گرفته شده است. فرزندان فریدونن هر سه که فریدون سرزمین های زیر فرمان خود را میان آنها بخش کرد و هر یک از آنان پایه‌گذار فرمانروایی در یکی از سرزمین ها شدند: توران، روم یا اروپا و ایران. ترک خوانده شدن تورانیان و ترکستان نامیده شدن سرزمین توران که در منمایه‌های پارسی و عربی از آن میان خود شاهنامه راه یافته، برآیند یک لغزش بزرگ تاریخی است که در پی کوچ ترک تبارهای آسیای میانه به سرزمین باستانی توران از روزگار اشکانیان به این سو پیش آمده است. با این نگاه اگرچه تورانیان در شاهنامه ترک گفته شده‌اند، ولی ما باید بدانیم که تورانیان ترک نیستند و از تباری ایرانی‌اند. با ایرانیان در یک خانواده، هم خانواده. برگردیم به بازی چوگان.
چو ترکان به تندی بیاراستند، همی بردن گوی را خواستند. بازی دوستانه اندک اندک رخ پنهان کرد. هنگامی که افراسیاب و سیاوش از بازی کناره گیری کردن، ماندند پهلوانان ایرانی و پهلوانان تورانی. تورانیان اندک اندک رنگ دوستی را از میان بردند، خود را به گونه‌ای بیاراستند که حتما باید ایرانیان را ببرند. همی بردن گوی را خواستند. ربودند ایرانیان گوی پیش، بماندند ترکان ذکردار خویش. ولی ایرانیان پیش دستی کردند، گوی را گرفتند و بازی را از آن خود کردند. سیاوش غمی گشت از ایرانیان. اکنون چرا اینها را میگوید؟ چرا این همه به این بازی بها میدهد فردوسی؟ میخواهد همه گوشه های پیدا و پنهان روان سیاوش را به ما نشان دهد. ببینید، بازیگران ایرانی در برابر بازیگران یا تیم تورانی میخواهند بازی را ببرند. همه نیروی خود را، همه توانش خود را به کار میبرند. در اینجا میگوید سیاوش غمی گشت از ایرانیان. دل شکسته شد از ایرانیان. یعنی چه؟ این همه تند بازی برای چیست؟ آمدیم برای یک بازی دوستانه. سخن گفت بر پهلوانی زبان، که میدان بازی است یا کارزار. به پهلوانان ایرانی میگن آقا اینجا میدان جنگ است یا بازی؟ بازی کنید. این همه تندی برای چه؟ برای این گردش و بخشش روزگار. ببینید، این که سیاوش در اینجا به زبان پهلوانی یا پهلوی با ایرانیان سخن میگوید، جای چون و چرای بسیار دارد و من نفهمیدم چرا. تا آنجا که من میدانم زبانی که با نامهای پارتی، پهلویک، پهلوی، پهلوانیک یا پهلوانی در نوشتارهای امروز با آن پهلوی اشکانی یا پهلوی شمالی میگویند، از خانوادی زبانهای ایرانی شمال باختری بوده است. این نام از نام باستانی پرثاوه گرفته شده است و در گذرگاه زمان به ریخت پهلوی درآمده است. دولت‌های اشکانی در ایران و ارمنستان آن را با زبان درباری می‌دانستند. زبان‌های کردی، تاتی، بلوچی، تالشی، زازاکی، مازندرانی، گیلکی، اینها همه از یک خانواده. در روزگار دراز فرمانروایی اشکانیان بر ارمنستان، زبان پهلوی همایش بسیار ژرف بر زبان ارمنی گذاشت، تا آنجا که امروزه می‌بینیم بسیاری از واژگان در زبان ارمنی و زبان پهلوی این همانند، مانند دشمن یا دشوار و بسیاری از واژه‌های دیگر که در هر دو زبان به یک سان گفته می‌شوند. اینجا که سیاوش به زبان پهلوانی با پهلوانان ایران سخن میگوید، خواننده را به پرسشگری برمی‌انگیزد، چرا که زمان درازی تا رسیدن به زبان پهلوی پیش روست. زبان ایرانیان آن روز کهن‌تر از حتی پارسی باستان و حتی زبان هخامنشیان است. بنابراین از دید این سرباز پیر اندکی جای چون و چرا باشد. امیدوارم که شما جوانان دامنه این گونه پژوهش‌ها را پی بگیرید و این گونه پرسش‌ها را پاسخی در خور دهید. چرا فردوسی در اینجا میگوید که سیاوش به زبان پهلوانی یا به زبان پهلوی با پهلوانان ایران سخن گفت؟ یا افراسیاب و تورانیان نفهمند آن زبان را. بر روی سیاوش برای اینکه دیگران سخن او را نفهمند، به زبان پهلوانی دلیران ایران را می نکوهد که این همه تندی در یک بازی دوستانه برای چیست؟ ما در اینجا مهمانیم، نه هماورد میدان جنگ. اینها میزبانان مایند، نه دشمنان ما. بدین گونه از دلیران ایران میخواهد اندکی از تندی و تیزی بازی بکاهند و بازی را دوستانه تر پیش ببرند.
چو میدان سر آمد بتابید روی، به ترکان سپارید یک بار گوی. روی برگردانید، بسپارید بازی رو بانها. سواران لگام ها کشیدند نرم، نکردند از آن پس کسی اسب گرم. اسب گرم کردن یعنی اسب را به تیز دویدن و جهیدن برانگیختن. یکی گوی ترکان بینداختند، که از انداختن سر برافراختند. سپهدار ترکان چو آوا شنود، بدانست کان پهلوانی چه بود. این سخن نشان میدهد که افراسیاب هم زبان پهلوانی را میدانسته است. چون این گفت پس شاه توران سپاه، که گفته است با من یکی نیکخواه. که او را به گیتی کسی نیست جفت، به تیر و کمان چون گشاید دو سفت. سفت گفته بودم همان شانه یا کتف است. افراسیاب به سیاوش میگوید شنیدم که تو در کمان کشی و تیراندازی در جهان هماوردی نمیشناسی. سیاوش چو گفتار مهتر شنید، ز ترکش کمان کیی برکشید. سپهبد کمان خواست تا بنگرد، یکی برگراید که فرمان برد. برگراید یعنی بیازماید، آزمایش کند. که فرمان برد یعنی سختی نداشته باشد. به سخن دیگر پیش از آن که تیر در کمان بگذارد کمان را آزمود، همانند کاری که نوازندگان برخی از سازها پیش از نواختن با ساز انجام میدن. کمان را نگه کرد و خیره بماند. ببینید کمان سیاوش رو که دید، کمان را نگه کرد و خیره بماند. بسی آفرین، آفرین کیانی بخواند. وگر سیوز تیغ زن داد مه، که خانه بمال و در آور بزه. خانه بمال یا خانه مالیدن و بزه در آوردن یعنی خماندن سر کمان و سر آزاد زه را به سر کمان بستن و آن را آماده تیراندازی ساختن. سیاوش برای نشان دادن سختی کمان آن را به دست گرسیوز میدهد و از او میخواهد که کمان را خم کند و زه را بر سر کمان ببندد. چرا این کار میکند؟ آماج سیاوش از این کار این است که میخواهد سختی کمان خود را به گرسیوز و دیگر پهلوانان توران از آن میان خود افراسیاب نشان دهد. کمانش را میدهد به دست گرسیوز، میگوید شما زحمت بکشید این زه را بیاندازید بر آن سر کمان. چرا؟ میداند که گرسیوز توان انجام این کار را ندارد، نمیتواند این کمان را خم کند. چرا چنین کاری را از افراسیاب نمیخواهد؟ برای که نمیخواهد افراسیاب را ناتوانتر از خود نشان دهد. این کار برازنده یک پهلوان والامنش مانند سیاوش نیست. سیاوش دست پرورده رستم است، آیین جوانمردی میداند. به دست گرسیوز میدهد آری، ولی به دست افراسیاب نمیدهد که شما این کار انجام بدهید. چرا؟ چون میداند که افراسیاب هم این کار را نمیتواند انجام دهد. آنگاه افراسیاب شرمنده خواهد شد و این دور از پایگاه پهلوانی است، دور از آیین جوانمردی است. بکوشید تا بر زه آرد کمان. گرسیوز بکوشید تا بر زه آرد کمان، نیامد به زه خیره شد بدگمان. از او شاه بستد به زانو نشست. حالا خود پادشاه افراسیاب میگوید به برادرش گرسیوز آقا تو نتوانستی، بده به من. خودش به زانو می نشیند. از او شاه بستد به زانو نشست، بمالید خانه کمان را به دست. به زه کرد و خندان چنین گفت شاه، توان زد از این تیر بر چرخ ما. آقا با این کمان
می توانی بر چرخ ماه تیر بزنی، یعنی تیری پرتاب کنی که به ماه برسد. افراسیاب که برادر را ناتوان از این کار می‌بیند، کمان از دست گرسیوز می‌گیرد، خودش بر زانو می‌نشیند، کمان را خم می‌کند و زه را بر سر آن کمان می‌بندد و به گرسیوز و دیگر پهلوانان توران می‌گوید با این کمان می‌توان چنان تیر پرتاب کرد که در کره ماه بنشیند. مرا نیز گاه جوانی کمان، چنین بود و اکنون دگرگون شد زمان. به توران و ایران کسی را به چنگ، نیارد گرفتن به هنگام جنگ. افراسیاب میگوید من هم در روزگار جوانی چنین کمانی داشتم، ولی امروز نه در سپاه ایران نه در سپاه توران هیچ پهلوان دیگری نیست که بتواند این کمان را به کار بندد، نیارد گرفتن به هنگام جنگ، مگر پهلوان رستم پیلتن که سازد همی رزم با اهرمن. من هم در روزگار جوانی چنین کمانی داشتم. امروز در میان پهلوانان ایران و توران هیچ کس توان کشیدن چنین کمان را ندارد مگر رستم پیلتن. برو یال و برز سیاوش جزین، نخواهد کمان نیز بر دشت کین. نشانه نهادند بر اسپریس، سیاوش نکرد ایچ با کس مکیس. اسپریس یعنی میدان اسب دوانی و مکیس یعنی زیاده گویی، یاوه‌گویی، دودلی. در میدان اسب دوانی نشانی میگذارند و سیاوش که میداند چه باید کرد، بی کمترین گفتگو نشست از بر بادپایی چو دیو، بیفشرد ران و برآمد غریو. یکی تیر زد بر میان نشان، نهاده بدو چشم گردن کشان. خدنگی دگر باره با چار پر، به چرخ اندرون راند و بگشاد پر. خدنگ تیریست که از چوب درختی به همین نام ساخته می شود. چرخ هم یعنی کمان، نام دیگری است برای کمان. به چرخ اندرون راند یعنی در کمان گذاشت. یکی تیر خدنگ با چار پر در کمان گذاشت و بگشاد پر، یعنی بازوان را گشود و سینه را پیش داد. نشانه دوباره به یک تاختن، به قربال بود اندر انداختن. به قربال بود یعنی با تیرهای پی در پی نشانه را سوراخ سوراخ کرد. لگام را بپیچید بر دست راست، بزد بار دیگر بر آن سان که خواست. کمان را به زهبر به بازو فکند، بیامد بر شهریار بلند. کمان به زهبر یعنی کمان آماده تیراندازی را به بازو فکند. فرود آمد و شاه بر پای خواست، هنر گفت بر گوهرت بر گواست. گوهرت یعنی تبارت، تخمت. افراسیاب پاک دلانه در برابر سیاوش جوان به پا میخیزد و با چنین واژگانی او را میستاید. از آن جایگه سوی کاخ بلند، برفتند شادان دل و ارجمند. نشستند و خانه می آراستند، سزاوار رامشگران خواستند. میی چند خوردند و گشتند شاد، به نام سیاوش گرفتند یاد. به خانبر یکی بخشش آراست شاه، ز اسپ و ستام و ز تخت و کلاه. همان پوشش از جامه نابرید، که اندر جهان پیش از آن کس ندید. جامه نابرید یعنی پارچه بریده ناشده، دوخته ناشده. ز دینار و از بدره های درم، ز یاقوت و پیروزه و بیش و کم. پرستار بسیار بودش به نام، یکی پر ز یاقوت رخشنده جام. بفرمود تا خواسته بشمرند، همه سوی کاخ سیاوش برند. بشمرند یعنی همه را بنویسند و فهرست برداری کنند.
زهرکش به توران زمین خیش بود، ورا مهربانی بدو بیش بود. بگفتش یکایک همه خواسته، بیاراند و خانهای آراسته. از خویشاوندان نزدیک خود به ویژه آنهایی که فرزندانشان را با آیین گروگان به دست سیاوش سپرده بودند، به سیاوش همه را از یک مرگ دردناک رهایی بخشیده بود، می‌خواهد تا بهترین های خود را با آیین پیشکشی به پیشگاه سیاوش برد. چون این گفت آنگه به لشکر همه، که باشند او را همه چون رمه. آنگاه به همه سپاهیان توران می‌فرماید که از این پس همگی باید گوش به فرمان سیاوش باشید و فرمان او را به جای آورید. افراسیاب آنچنان دلباخته سیاوش است که می‌خواهد شبانه روز خود را در کنار او بگذراند. از سیاوش می‌خواهد که با هم به شکار بروند و روز را در شکارگاه با هم بگذرانند. این نشان می‌دهد که افراسیاب همنشینی و همگویی با سیاوش را از همنشینی و همگویی با خویشاوندان و پهلوانان خود دوست‌تر می‌دارد. ای کاش یک روانشناس پردانش در میان ما بود تا به ما بگوید چه می شود که دشمن بدکاری مانند افراسیاب که بر برادر تنی خود به نام اغریرث که پهلوانی بسیار نیکسرشت و جوانمرد بود مهر نیاورد و دیو خویانه او را به دست خود کشت، اکنون به فرزند بزرگترین دشمن خود که کیکاووس است این گونه پدرانه مهر می‌ورزد. سرچشمه این همه مهر و بزرگواری و جوانمردی کجاست؟ آیا میتوان گفت که در درون هر آدم از نیک و بد چون این گنجینی از مهر و دوستی و جوانمردی و جوانزنی و نیکخواهی نهفته است که میتوان به خواست خود به آن دست یافت؟ یعنی همه ما میتوانیم اگر بخواهیم در ژرفای روان و درون خود این همه نیکی را پیدا کنیم. آیا می شود؟ ای کاش یکی از روانشناسان پردانش امروز در میان ما بود و ما می گفت که این را چگونه بنگریم. آیا می توانیم همه ما چنین کنیم؟ همان گونه که با کار و کوشش و کندوکاو می توانیم با پای زیر زمین برسیم و زندگی خود و شهر و روستا را سامانی شایسته تر بخشیم؟ آیا این به همان سادگی است؟ بدان شاهزاده چنین گفت شاه که یک روز با من به نخچیرگاه گرایی که دل شاد و خرم کنیم، روان را به نخچیر بی غم کنیم. بدو گفت هرگه که رای آیدت، بر آن سو که دل رهنمای آیدت. هر زمان که شما بفرمایید با هم به شکار خواهیم رفت. برفتند روزی به نخچیرگاه، همی رفت با یوز و با باز شاه. یوز جانوری است که پرورش میدن برای شکار و باز هم پرنده شکاری است که او را هم پرورش میدهند برای شکار. هر دو را افراسیاب با خود میبرد. سپاهی زهر گونه با او برفت، از ایران و توران به نخچیر تفت. پهلوانان از هر دو سوی ایران و توران همراه میشوند با افراسیاب و سیاوش میروند به شکار. سیاوش به دشت اندرون گور دید، یک گورخر میبیند. چو باد از میان سپه بردمید، سبک شد لگام و گران شد رکیب، همی تاخت اندر فراز و نشیب. سبک شد لگام و گران شد رکیب یعنی دهانه اسب را رها کرد تا تندتر بدود و خود بر پشت اسب استوارتر جا گرفت و پاها را با توان بیشتر بر لگام فشرد. این گونه هنرنمایی در سخن پردازی نشان دهنده آن است که فردوسی
خودش همه رازوارگی ها و زیر و بم رزم و بزم و شکار را می دارد و خودش این همه را آزموده است، اگر نه از کجا می دارد که چه باید کرد؟ ولی اینها نشان می دهد که خود فردوسی مرد شکار بوده است، مرد سوار بوده است، مرد رزم بوده است، مرد بزم بوده است. یکی را به شمشیر زد بر دو نیم، یکی از گورخرها را به شمشیر زد بر دو نیم، دو دستش ترازو شد و گور سیم. این سخن به اندازه زیباست که نمیتوان با آسانی از کنارش گذشت. میگوید همان گونه که در وزن کردن سکه های سیمین میتوان دو بخش برابر در دو کفه ترازو جا داد، سیاوش با شمشیر چنان گور را از میان به دو نیم کرد که هر دو نیمه پیکر او به یک اندازه بود، نه کمتر نه بیشتر. یکی را به شمشیر زد بر دو نیم، دو دستش ترازو شد و گور سیم. به یک جوز دیگر گرانتر نبود، نگه کرد آن لشکر شاه زود. همه دیدن، بگفتند یک سر همه انجمن که اینت سرافراز و شمشیر زن. اینت یا اینت یعنی شگفتا، آفرین، درود بر تو، به به، زهی. اینها همه میشود همون واژه اینت یا اینت. با آواز گفتند یک با دیگر که ما را بد آمد از ایران به سر، که نام سران اندر آمد به ننگ، سزد گر بسازیم با شاه جنگ. سپاهیان و رزماوران توران با اینکه نمی توانند از ستایش سیاوش خودداری کنند، ولی تاب دیدن این همه برتری را نیز ندارند. دیو رشک درونشان را با آشوب کشیده است. میگویند ما نمی توانیم بردباری کنیم، ای کاش می توانستیم بجنگیم، بکشیمش. سیاوش همیدون به نخچیر گور، همی تاخت و افکند در دشت شور. سیاوش بینگر به اینکه چه شوری، چه غمی، چه دردی در دل پهلوانان توران افکنده است، به کار خود ادامه می‌دهد. سیاوش بینگر به زبانهای سرکش رشک و آز که در دل سپاهیان توران زبانه می‌کشد، همچنان در دشت میتازد و شور در دل همگان میآفریند. از یک سو پاکیزگی دل سیاوش، از یک سو ناپاکی دل برخی از پهلوانان توران، البته نه افراسیاب. خود افراسیاب بسیار بسیار پاکیزه است. به غار و به کوه و به هامون بتاخت، به شمشیر و تیر و به نیزه بساخت. به هر جای بر یکی توده کرد، سپه را ز نخچیر آسوده کرد. در هر کناری از شکارگاه توده ای از پیکر نخچیران بساخت و سپاهیان را از رنج دویدن در پی شکار رهانید. که شما را نیازی نیست شکار کنید، من برای شما شکار میکنم. در هر کرانه‌ای تودی از شکارها رو کنار هم گذاشت. از آن جایگه سوی ایوان شاه، همه شاد دل برگرفتند راه. سپهبد چو شادان بودی چه دوژم، به جز با سیاوش نبودی به هم. افراسیاب چه در هنگام شادی و چه به هنگام غم و افسردگی جز با سیاوش زمان نمی‌گذراند. ز جهن و ز گرسیوز و هر که بود، به کس راز نگشاد و شادان نبود. جهن پسر افراسیاب و برادر شیده است، ولی افراسیاب سیاوش رو بر پسران خود رو هم برتر می‌داند. یعنی بیشتر با سیاوش زمان می‌گذراند تا با پسران خود. مگر با سیاوش بودی روز و شب، از او برگشادی به خنده دو لب.
بر این گونه 1 سال بگذاشتند، غم و شادمانی به هم داشتند. افشین جان گمان میکنم بسنده کنیم تا همینجا، چون از نشست آینده داستان اندکی دگرگون میشود. اگر پروانه بدهی و اگر سخنی هست و پرسشی، اگر نه سخن رو به پایان ببریم. بسیار زیبا بود، لذت بردم و نه من صحبتی ندارم. اگه سخن دیگه شما ندارین بدرود میگم بهتون. پس بیکر تا نشست آینده که 17مین بخش از داستان سیاوش رو با هم پی خواهیم گرفت. روز بر همه شما خوش، کامتان شد، روزگارتان پیروزگر. بدرود. بدرود.